مردی بعد از چند شب بیخوابی تمام غرورش را زیر پا گذاشته است. چند بار تا جلوی خانه آمده، چند بار برگشته، چند بار با خودش گفته نه نمیتوانم. اما بالاخره زنگ خانه را میزند. در باز میشود. تنها چیزی که میخواهد این است که فرزندش امشب گرسنه نخوابد. حال یک سوال، اگر شما جای صاحب خانه باشید چه میکنید؟ به او پول میدهید یا کاری میکنید که تا آخر عمر از همین کمک احساس شرمندگی کند؟ بیشتر ما خیال میکنیم سخاوت یعنی پول دادن، اما امام حسین علیه السلام نگاه دیگری دارد. در مکتب حسینی گاهی مهمتر از مقدار کمک شیوه کمک کردن است. ممکن است کسی هزاران تومان ببخشد اما دل انسانی را بشکند و ممکن است کسی کمک کوچکی کند اما عزت یک انسان را نجات دهد. امروز می‌خواهیم درباره یکی از زیباترین درس‌های اخلاق حسینی صحبت کنیم. درسی که اگر وارد خانواده‌ها، اداره‌ها، فضای مجازی و روابط اجتماعی ما بشود، شاید بسیاری از کینه‌ها و زخم‌های روحی از بین بروند. امام حسین علیه السلام جمله‌ای دارند که تکان دهنده است. می‌فرمایند بهترین مال مالی است که آبرو را حفظ کند. دقت کنید، نمی‌فرماید بهترین مال بیشترین مال است. می‌فرمایند بهترین مال مالی است که کرامت انسان را حفظ کند و همین جمله تعریف سخاوت را از ریشه عوض می‌کند. حالا اجازه بدهید وارد یکی از بهترین صحنه‌های زندگی امام حسین علیه السلام شویم. روزی نیازمندی خدمت امام آمد. حضرت دستور دادند 1000 دینار به او بدهند. اما ماجرا همینجا تمام نشد. وقتی آن مرد سرگرم شمردن سکه ها بود، امام فرمودند 3000 دینار دیگر به او بدهید. 1000 برای نیازش، 1000 برای حفظ آبرویش و 1000 برای اینکه زحمت آمدن تا خانه ما را کشیده است. چقدر این نگاه با نگاه امروز ما فرق دارد. ما معمولاً فقط مشکل را می‌بینیم، اما امام رنج درخواست کردن را هم می‌بیند، شرمندگی ایستادن مقابل دیگران را هم می‌بیند، حتی جرأت کمک خواستن را هم ارزشمند می‌داند. شاید کسی بپرسد آیا این فقط یک رفتار اخلاقی زیباست یا ریشه در قرآن هم دارد؟ قرآن کریم دقیقاً همین حساسیت را از مؤمنان می‌خواهد و در آیه 264 از سوره بقره می‌فرماید یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذى. ای کسانی که ایمان آورده اید، صدقات خود را با منت گذاشتن و آزار رساندن باطل نکنید. 1400 سال پیش قرآن یک فرمول روانشناسی می‌دهد که امروز روانشناس‌ها بر آن تأکید می‌کنند. قتل شخصیت بدتر از قتل جسم است. قرآن نمیگوید با منت گذاشتن ثوابت کم می‌شود، می‌فرماید باطل می‌شود. یعنی چه؟ یعنی آن پولی که با تحقیر داده شود انگار اصلاً داده نشده، انگار طرف مقابل هنوز هم فقیر است چون عزتش را از دست داده. امام حسین علیه السلام دقیقاً همین آیه را در عمل تفسیر می کند. نه تنها منت نمی گذارد بلکه آنقدر کریمانه می بخشد که حتی شرمندگی درخواست کننده را نیز جبران می کند. در روایت دیگری مردی از انصار برای درخواست کمک خدمت حضرت رسید. امام فرمودند آبرویت را با درخواست شفاهی نریز، نیازت را روی کاغذ بنویس. بعد بدون آنکه او را معطل کنند آنقدر به او بخشیدند که هم قرضش پرداخت شد و هم زندگیش سامان گرفت. اینجاست که یک سوال مهم پیش می آید.
آیا ما واقعا وقتی کمک میکنیم به آبروی طرف مقابل هم فکر میکنیم؟ چند بار شده با یک جمله یا با یک نگاه یا با یک فیلم گرفتن یا حتی با انتشار عکس کمک‌هایمان زخمی بر روح کسی بزنیم که از خود فقر عمیق‌تر باشد؟ اما هنوز یک نکته باقی مانده است، مهمترین نکته. امام حسین علیه السلام می‌فرمایند بخشنده ترین مردم کسی است که به فردی عطا کند که هیچ امیدی به جبران او ندارد. اینجاست که سخاوت از معامله جدا می شود، نه برای تشکر، نه برای رأی، نه برای شهرت، نه برای اینکه روزی جبران کند، بلکه فقط برای خدا و برای کرامت انسان. این دقیقاً همان چیزی است که جامعه امروز ما به آن احتیاج دارد. در خانواده همسر یا فرزند اشتباه می کند، به جای اصلاح تحقیرش می کنیم. در محل کار همکار خطا می کند، به جای راهنمایی شخصیتش را می شکنیم. در فضای مجازی کسی اشتباه می کند، به جای نقد آبرویش را می بریم. اما امام حسین علیه السلام به ما یاد می دهد خطا را اصلاح کن اما انسان را نشکن. اگر کسی درمانده است دستش را بگیر، اگر آبرویش در خطر است برای حفظ آبرویش هزینه کن. اگر کسی امیدی به جبران ندارد باز هم ببخش. اگر نیازمندی از تو کمک خواست او را معطل نکن و اگر با مخالفی روبرو شدی حتی در دفاع از حق از مرز کرامت عبور نکن. پس سخاوت در منطق حسینی فقط پرداخت پول نیست، بلکه سخاوت یعنی دیدن نیاز قبل از شکستن انسان، کمک کردن بدون منت، انفاق برای حفظ آبرو، شتاب در گره‌گشایی، بخشیدن بدون انتظار و ایستادن در برابر ظلم بدون لگدمال کردن کرامت انسان. اگر بخواهم همه این بحث را در یک جمله خلاصه کنم میگویم حسینی بودن یعنی آنقدر بزرگ باشی که هم نیاز انسان را ببینی و هم عزتش، هم با ظلم بجنگی و هم حرمت انسان را حفظ کنی. و اکنون از شما میپرسم اگر امروز فقط یک نفر در زندگی شما باشد که بتوانید بدون منت، بدون تحقیر و با حفظ آبرو دستش را بگیرید، او چه کسی است؟ اگر پاسخ این سوال را پیدا کردید همین امروز اولین قدم را بردارید و اگر این نگاه امام حسین علیه السلام برای شما الهام بخش بود دیدگاهتان را در بخش نظرات بنویسید و این ویدیو را برای کسی بفرستید که فکر می‌کنید امروز بیشتر از هر زمان دیگری به یادآوری معنای واقعی کرامت انسانی نیاز دارد.